Besta verdik de öyle. Besta böyle. Guarda, questo ragazzo, posso dare ascoltare? Non so, posso parlare di lui, vedi? Hanno quasi capito, no? Che alla bassa, no? Quando tu fai una canzone, kamu cosa fare? Quando fare sana che devo fare? ما همه ازدواج نکنیم دوستان که عقدیم دوستان عقدی توی عقد زن و شوهر با هم مشکل دارن تو مشکل رو حل نکردن عروسی نکنن این نکته است اگه عروسی هم کردن تا مشکلشون رو حل نکردن بچه دار نشن اینو نکات مهمیه یه دیگه ما میخوایم با هر سه تا عزیزان بریم فردا حساب کنیم بریم مشکل شروع کنیم یه عروسی زن و شوهر رو برم باشن گذشته بکنیم کنار
بدن ولی حتما نیاز به مشاوره خصوصی داره. یه دکتر میاد من یک مسابقه آقایون به افتخار خانم به افتخار آقایون کوچکترها به افتخار بزرگترها بزرگترها به افتخار کوچکترها مجردا به افتخار متأهلها متأهلها به افتخار مجردا و هرچی به افتخار عشق آره